سلام، من مریم هستم. اینجا پارسی تی وی. با یه برنامه دیگه اومدیم خدمتتون. این بار درباره فرامرز عاصف و حواشی زندگیش. پس تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. قبل از شروع دکمه یه لایک رو بکوبید و ما رو سابسکرایب کنید و برای اینکه قبل از همه از ویدیوهای ما با خبر بشید زنگوله یه کنارش رو بزنید. فرامرز عاصف نخعی با نام هنری فرامرز عاصف، متولد 5 آبان ماه سال 1327 در آبادان، خواننده، آهنگساز، ترانه‌سرای سبک پاپ و ورزشکار سابق ایرانیه. ایشون ورزشکار ملی ایران در رشته پرش سگام و سالها رکورد داره این ورزش بود. ایشون میگه پدرش به دلیل اینکه رئیس دارایی دخانیات بوده مسافرت و ماموریت‌های فراوانی داشته و بخش عمده‌ای از سفرش به خوزستان بوده. به همین دلیل او در آبادان به دنیا اومده و یک خواهر او در اهواز و خواهر دیگرش در خرمشهر به دنیا آمد. وی هیچ کدوم از شهرها را ندیده بود تا 22 سالگی که برای حضور در مسابقات به خوزستان پا گذاشت. فرامرز عاصف درباره مسافرت به شهرهای مختلف ایران گفته: بعد از خوزستان و زمانی که خردسال بودم به شمال ایران رفتیم و در گرگان و کردکوی سکونت داشتیم. اون زمان دبیرستانی بودم و یکی از دوستان من به اسم اسقر منوچهری برنده سگام گرگان و کردکوی بود و به واسطه آشنایی با وی به پرش علاقمند شدم. با تشویق یکی از اساتیدش به نام احمد ایزد پناه در تعطیلات تابستونی در امجدیه تمرین میکرد. همزمان در مسابقات دانشکده افسری هم حضور داشت و همیشه جز نفرات برتر بود. دبیرستان هدف درس میخونده که دولتی نبوده و مخارج تحصیل زیاد بوده. مربی دو میدانی تیم ملی بانوان از طریق آشنایی که در ورزش پیدا کرده بوده با مدیریت دبیرستان صحبت کرده و به نوعی اولین فردی در ایران بوده که با بورس ورزشی به تحصیل ادامه داده. همان زمانها که کلاس 12 بوده تونسته رکورد آموزشگاه‌های ایران در دو ماده پرش سگان و پرش تور رو بشکنه. به دنبال کسب مدال برنز در رشته پرش سگام در بازی‌های آسیایی سال 1974 در تهران و رکورددار پرش سگام ایران، دانشگاه جنوب کالیفرنیا به فرامرز عاصف بورس تحصیلی ورزشی اعطا نمود و بدین طریق وی راهی آمریکا شد و برای مدت 4 به تیم دو میدانی این دانشگاه پیوست. در سال 1980 فرامرز با مدرک مهندسی در رشته معماری از دانشگاه کالیفرنیای جنوبی فارغ التحصیل شد و آماده بازگشت به ایران شد که انقلاب شد. به گفته عاصف، همان زمان شنیده بود که در ایران نسبت به دانشجویانی که در آمریکا مشغول به تحصیل بودند غضب و ناراحتی وجود داره و معتقد بودند که این افراد تمام مال و منال ایران رو برداشت و به آمریکا بردند. برای همین در آمریکا ماندگار شد. موسیقی فرامرز عاصف در این حال که از فرهنگ، هویت و میراث ایرانی الهام و تأثیر گرفته، دارای چاشنی‌های موسیقی آمریکای جنوبی و اروپایی نیز می‌باشد. فرامرز عاصف در آثارش از ترانه‌های در مورد هویت، عشق و از میراث فرهنگی ایران استفاده می‌کنه و موسیقیش یک تنوع خوب از ابزارهای قومی است که آمیزه‌ای از سبک‌های سراسر جهان از جمله موزیک آبادانی، فلامنکو، رقص سیاهان، آفریقایی، آمریکای جنوبی، کوبا، سالسا، جامائیکای رگی، هیپ‌هاپ آمریکا، اروپا، فیوژن، پاپ، راک و نیو ایج و همچنین 6 و 8. آلبوم های افرای 1 و 2، سیمین بر، جنگ و صلح، ترمه و یاز و قشنگ روزگار تا کنون از این خواننده انتشار یافته. فرامرز عاصف در تاریخ 25 ژوئیه سال 2003 میلادی یا 3 خرداد سال 1380 خورشیدی با
یلدا آصف ازدواج نموده. وی در حال حاضر در ایالت کالیفرنیا یا آمریکا مقیمه و یک دختر و یک پسر داره. از سال 1984 با آلبوم افرا به دنیای موسیقی پا گذاشت و امروز 34 ساله که در عرصه موسیقی کار میکنه. او موسیقی رو در آمریکا یک کار تمام وقت میدونه. آصف در رابطه با شکسته شدن رکوردش میگه: وقتی رکورد پرش سگام من پس از 33 سال شکسته شد، انتظار داشتم فردی از ایران تماس بگیره و بگه به تو تبریک میگیم، بالاخره رکوردتو شکستن. اما روزنامه همشهری اون زمان نوشت: خواننده بد صدا که فردا صبح از خواب بیدار بشه، بزرگترین افتخار خود را از دست داده. 16 متر و 7 سانتی متر رکورد فرامرز آصف بود. اعتقاد فراوانی به مشهد و امام رضا داره و عاشق حرم امام رضا هستش و به گفته خودش توسل به حرم امام رضا برای او حکم دوپینگ داره. بهرام افشارزاده درباره او میگه: فرامرز آصف پسر تحصیل کرده ای بود که مدارج تحصیلی رو تا بالاترین سطح گذرونده بود. ورزشکار خیلی خوبی هم بود. البته همون موقع هم تحصیلی داشت و کارهای هنری رو هم دوست داشت. گاهی هم برای ما میخوند. اینا وقتی میرن خارج جذب فضای اونجا میشن. به هر حال یه اتفاقایی هم تو اون سالها افتاد. یه سری برخوردهای تند شد. اینا ورزشکار بودن و رفتن و بعد وارد فضاهای دیگری شدن. شاید اگر ما با رفعت اسلامی بیشتری در رأس ورزش کشورمون با قهرمانهای از این دست برخورد میکردیم، میشد خیلی ها مثل آصف رو برگردوند همینجا و کاری کرد که موازهشون عوض شه. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظرات و پیشنهادات خودتون رو پایین همین پست با ما به اشتراک بذارید. همچنین اگر هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم که با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.